سلام، روز بخیر. çarşamba به ترکی چهارشنبه akşamınız mübarek olsun. شب چهارشنبه سوری مبارک باد. امیدوارم که در این شب و در این روزها یه عده‌ای از خودشون چی میگن، özlerinden çıkıp نمیدونم حالا چجوری اینو باید به فارسی ترجمه کرد، یه عده‌ای به خاطر شادی خودشون، به خاطر لذت خودشون و به خاطر اینکه خودشون رو نشون بدن به جامعه، به دیگران آسیب نرسونن. تا الان 10 نفر در ایران زخمی شدن و یه تعدادی هم مردن. 45 نفر ظاهرا کشته شدن در تصادفات جاده‌ای. ببینید سال جدید داره میاد. سال جدید رو به سال خوشی تبدیل بکنید، نه به سال اینکه بسیاری از خانواده ها عزیزانشون رو از دست بدن در تصادفات رانندگی یا خدای نکرده مجروح بشید و اینا. به هر حال بعضی ها اصول و مقررات همزیستی رو رعایت نمی کنن و به خاطر شادی یک لحظه‌ای خودشون دیگران رو پشیمان میکنن. البته خودشون هم گاهی پشیمون میشن. از افراط‌ها و تفریط‌ها جلوگیری بکنید، به خصوص از افراط‌ها جلوگیری بکنید. حالا تفریط‌ها رو میشه کارش کرد. انصاف علی هدایت هستم و با 11 برنامه از مهندسی جهل در خدمتون هستم. متاسفانه دیروز نمیدونم به چه دلیلی دوباره این یوتیوب سیو نکرده بود برنامه رو و اون برنامه بسیار زیبایی که فکر میکردم برای من خیلی زیبا بود، کاری به دیگران ندارم، به شماها که ممکنه بپسندید یا نه کاری به اون ندارم. من خودم اول لذت میبرم، یعنی این برنامه‌ای که میسازم راستشو بخواید خودم لذت میبرم ازش. حالا یه عده‌ای هم ممکنه مثل من لذت ببرن، بخوان یه چیزی یاد بگیرن یا نه، ولی من خودم هم یاد میگیرم هم لذت میبرم. برای همین با عشق میام اینجا میشینم، وقت میذارم، کتاب میخونم، تلاش میکنم معرفی بکنم. من دیروز با یکی از دوستان بسیار نزدیک و عزیز صحبت میکردم، میگفت آقا نگاه میکنم این کتابا که نمیتونی بخونی را میای اونجا برنامه میذاری. گفتم آره، من چیزایی رو که نمیدونم میخوام یاد بگیرم، چیزایی رو که میدونم یا آدم به اون عادت کرده که دونستنش و یاد گرفتنش و تکرارش که ارزش نداره. به نظر من همیشه برای یاد گرفتن تازه هست، همیشه امکان هست، همیشه فرصت هست. و من اعتراف میکنم که من ترکی نخوندم، یاد نگرفتم. در ایران دولت اجازه نداده ما به زبان خودمون درس بخونیم. زبان ما در ایران زبان غیر قانونی، قاچاق و ضد امنیت ملی فارسا هستش. در نتیجه یک تهدید برای دولت فارس و ایران حساب میشه. در نتیجه زبان ما اونجا زبان آموزشی، علمی، سیاسی، اقتصادی، حقوقی، فنی، تکنولوژیک نیست. اجازه نمیدن خودشو نشون بده و به ما تبلیغ کردن که در 100 سال گذشته به 6 نسل از ترک‌ها و غیر ترک‌ها اینها به مغزشون رو پر کردن با اراجیف که زبان ترکی ادبیات نداره، برعکس زبان فارسی که آقا شعر داره. ترکان به شعر گفتن، نمیدونم فارسان به فارسی شعر گفتن، فلانی از این چرندیات رو خب یه تعدادی. ولی حالا شما در مقابل اون چند تا کتاب شعر که جمع بکنید 1000 تا نمیشه، کل تاریخ زبان فارسی رو جمع بکنید 1000 تا کتاب نداره، 1000 تا کتاب تاریخی نداره. در حالی که در مقابلش ما کتابی داریم که در 6 جلد در ایران چاپ شده، کتاب 6 جلدی که در این 17,000 کتاب دستنویس خطی که در کتابخونه های دنیا نگهداری میشه رو در ایران چاپ کردن، با اسم کتاب، حالا با چه خطی نوشته شده، در چه تاریخی احتمالاً نوشته شده، احتمالاً صاحب نویسندش یا صاحبش کی بوده، در کجا، کدوم کشور، کدوم کتابخونه نگهداری میشه. نگاه بکنید، ما اینها رو نمیدونیم. در خود ایران یه فردی به نام
آقای محمد مجندهی جبهدار که خودش آذرباش معرفی میکنه و کتابخونه آذرباش رو آنلاین راه انداخته، رفته و در خود داخل ایران 12,000 جلد کتاب سنگی، چاپ سنگی و کتاب دست نوشته رو، فایل های PDF شون رو تهیه کرده، 4,000 تاشو به این کانال تلگرامش آپلود کرده. و خب من میخوام یاد بگیرم، من میخوام از طریق اینها اولا یه تخصص یاد بگیرم. دوستان من در ایران روزنامه نگاری خوندم، در خارج از ایران هر چیزی که شما در ایران بخونید در خارج از ایران خریدار نداره. شما نمیتونید وارد بازار کار بشید. مثل یک آدم بی سواد بدون تجربه وقتی پاتون رو از ایران میذارید بیرون، از صفر پایین تر میرید، 100 پله پایین تر، انگار به زیرزمین تاریک وارد میشید. برای اینکه زبانی که یاد گرفتید از ترکیه بگیرید تا هر کجای اروپا و آمریکا که میخواید برید، قاره های هر کدوم قاره ها میخواید برید. زبان فارسی به درد نمیخوره. اون رشته تحصیلی که به زبان فارسی خوندید احتمالا مهندسی باشه، با یه 6 ماه 1 سال تلاش بتونید وارد بازار کار بشید. پزشکی باشه، حقوق باشه، روانشناسی باشه، روزنامه نگاری باشه و هر چیزی که در این خونده باشید، دکترا گرفته باشید، بیکار میمونید. حالا من اینجا با آشنایی با این کتاب‌های ترکی که دوستم انتقاد کرد چرا نمیتونی بخونی و اینا، من دارم یه رشته تخصصی جدید یاد میگیرم و تلاش میکنم یاد بگیرم. به یکی دو تا از دوستانم پیشنهاد کردم که همراه با من بشینیم این رو روزانه بخونیم. روزانه یعنی یک کتاب رو بذاریم جلو دیدگاه خودمون، کتاب خطی رو، و بنشینیم و این رو بخونیم، یاد بگیریم که یک چند تا کتاب خطی دست نوشته رو بخونیم، یاد بگیریم. حالا یه تخصص داریم، کتابخونه مثلا تورنتو میریم، کتابخونه مرکزی تورنتو میریم، میگیم که آقا من این تخصص رو دارم، کتاب هایی که به زبان با الفبای عربی نوشته شده باشه ولی به فارسی یا به ترکی، من میتونم خطی ها رو براتون بنویسم، بخونم و بنویسم، بازنویسی بکنم، تایپش بکنم. یک کتاب قدیمی رو براتون با حروف چاپی و حروف جدید کامپیوتری براتون تایپش میکنم. مشتری داره، هر جای دنیا برید کتاب فارسی، ترکی پیدا. حالا اگه من زبان عربی رو هم یاد بگیرم که به نظر من زبان عربی من از زبان ترکی که بلدم خیلی بهتره، میتونم هر کتابخونه حتی کشورهای عربی برم یا بعضی کشورهای اروپایی، آمریکایی برم، اونجا بازم بگم که آقا من به 3 زبان عربی، ترکی و فارسی میتونم کتاب‌های خطی رو بخونم و میتونم کار پیدا بکنم، زندگی پیدا بکنم، میدونید، میتونم درآمد ایجاد بکنم. این تخصصی که من میخوام الان یاد بگیرم. خب حالا برای این تخصص اول میگم اینجا برنامه زنده اجرا میکنم. یه عده‌ای ممکنه علاقمند بشن، بیان گوش بکنن و بفهمن که اوکی ما مغزمون رو شستشوی مغزی کردن، 6 نسل از پدران و مادران ما رو جاهل تربیت کردن و جاهل هم مردن. ولی من حالا به یه دلیلی، یه آدمی مثل انصاف علی هدایت، آذرباش، جناب لاری و بقیه، یه تصادفی رخ داده و حالا یه حرف جدیدی میزنن، یک مدرک جدیدی ارائه میدن، کتاب جدیدی ارائه میدن. حالا من میتونم این کتاب رو همراه ایشون بخونم، یه تخصص یاد بگیرم، حداقلش نه که تخصصم یاد نگرفتم، یه معلومات جدیدی یاد میگم، از یه بخشی از جهل رها میشم. چون مهندسی جهل فقط کتاب که نیست. ما بسیاری مثلا در مورد تاریخ هم ما مبتلا به این هستیم، در مورد خود زبان که نمیدونیم، زبان مادری خودمون رو جاهل هستیم، در مورد وضعیت اجتماعیمون نمیدونیم، وضعیت سیاسیمون نمیدونیم، وضعیت حقوقیمون نمیدونیم، وضعیت خیلی چیزا که نمیدونیم و نمیخوان بدونیم و تغییر دادن و برای ما یه جهان جاهلانه ایجاد کردن که بهش افتخار بکنیم. خب از اینجا خارج بشیم، از هر کدوم این بخشا خارج بشیم، از یه بخشی از جهل خارج شدیم. به هر حال
دیروز من یه برنامه اجرا کردم، یه کتابی رو معرفی کردم. متاسفانه این کتاب در یوتیوب ضبط نشده. من مجبور هستم که دوباره امروز این کتاب رو بخونم، برای اینکه میخوام این دوستان با این خطش آشنا باشن، با این صفحه ها آشنا باشن. امیدوارم که امروز این بشه. حالا این کتاب رو من دیروز خیلی تلاش کردم، خیلی هم خوندم. اجازه بدید من اینو اگه بتونم برم اینجا تلگرام. و این کتاب اسمش بود علم همای. من در متنی که برای این نوشتم، در متن کوتاهی که برای این برنامه نوشتم دوستان، گفتم که این کتاب رو ظاهراً 3 نفر، یکی هستش به اسم حاج علی آقا، من اینجوری خوندم، حاج علی آقا، که در اول کتاب به نوعی معرفی میشه، که مثلا اینجا من الان نشونتون میدم، این صفحه اول کتاب دوستان. نمیدونم الان دیده میشه یا نه، اجازه بدید ببینم من میتونم این رو یه جوری خودم ببینم که اول اینجا این دیده میشه یا نه. بله دیده میشه، امیدوارم ضبطم بشه و چیز باشه. اینجا بله این کتاب به نظر من اومد که این رو 2-3 نفر نوشتن. اینجا یه تعدادی اسم هستش که نمیدونم اینها، مثلا این در سال 1120 اینجا یه تاریخ زده و اینجا الفقیر الحاج الفقیر الی الله تعالی شیخ عوض ابو شیخ محمد معزیه لمقام الحنفی بالحرم الشریف. در حرم شریف این مؤذنه، اذانگو هست، یا حالا اونجا نمیدونم چیز میکنه، چی میگن، سخنرانی میکنه. و دوباره الفقیر الی الله. حالا این کتاب اهمیتش در چی هست؟ بذارید اینو بگم. این کتاب اهمیتش در اینه که در خود متن صفحات آخر یه جایی میاد میگه که اسم 148 کتاب یا 46 کتاب رو میاره، میگه آقا من خودم در دورانی که در حوزه علمیه بودم بخشی از این کتاب رو خوندم، پیش استادان اینا رو تلمس کردم، یعنی شاگردی کردم و یاد گرفتم. اسم کتاب ها برام آشنا بود. گفته که از این 146 کتابی که نام برده که مهمترین و معتبرترین به نظر ایشون کتاب‌های جهان اسلام هست، اومده گفته که آقا من از اینها معتبرترین بخش‌ها رو گلچین کردم، در این کتاب آوردم. این کتاب بر اساس اون چیزی که جناب آذرباش در تیتر این کتاب نوشته، علم همای خلیل حاجی اغلی هستش، که در 1103 قمری در 684 صفحه نوشته. حالا قسمت این کتاب رو که میبینید، کتاب خیلی آسیب دیده. صفحات اول این جلد رو میبینید که خیلی آسیب دیده. شیرازه کتاب رو میبینید که از هم دریده شده. جلد کتاب کاملا از بین رفته. بخش صفحه اول تقریبا دیگه غیرخوانا هست، از بین رفته. صفحه دوم و سوم هم میبینید که کمرنگ شده، آب اومده گرفته اینها رو، بعضی جاها پاره شده، اینجاها رو میبینید پاره شده. صفحه 4 و 5 هست احتمالاً، اینها هم میبینید که آب گرفتگی داشته و بس شیرازه کتاب هم در به داغون هست، حاشیه‌هاش هم همینطور. اینجا هم یک امراض مختلف معجون نافع دور، اینجا هم از یک معجونی نام برده با 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 با 14 تا ماده‌ای که با هم مخلوط بکنید، هر کدوم هم یه اندازه هایی رو اینجا گفته، یه دارویی میسازید که این دارو برای امراض مختلفه. البته دیگه اینجا نگفته که چقدر باید برای فلان امراض اینو مصرف بکنید. این رو آورده اینجا نگه دارید، برای امراض مختلف مفید هست. اونجایی که من به نظرم اومد که علی آقا هستش اینجاست، میگه که اینجا وقف نامه هست. قد وقف هذا الكتاب هذا الكتاب الشریف
به اماد الاسلام المرضات الله تعالی، گنج علی آقا. من اینو گنج علی آقا میخونم آقا دوستان. ابن حاجی احمد، پسر حاجی احمد هستش که این کتاب رو، من اینو گنج علی میخونم، گنج علی آقا ابن حاجی احمد نام بو کتابی. حالا این کتاب رو دیگه چیز کرده. یکی هم در آخر کتاب هست که با این فرق میکنه. دوباره من اگر آخر کتاب برم یه جایی اسم، اگه پیدا بکنم دوباره این رو، اینجا هم میگه صاحب و مالک، یعنی این کتاب رو میگه مالک ابوبکر آقا. اینجا هم صاحب و مالک این کتاب ابوبکر آقا هست احتمالاً. حالا من اینو اینجوری میتونم بگم صاحب کتاب فردی بوده به نام ابوبکر آقا، ولی این مثلا رسیده به یکی که اسمش جنز علی آقا احمد اغلو. حالا اینجا این دوستمون این رو نوشته خلیل حاجی اغلو. نمیدونم، احتمالاً ایشون این متن رو خونده یا یکی این متن رو خونده. در داخل متن یه جایی خلیل حاجی اغلی هم اومده باشه، نمیدونم. برای همین الان در مورد این کتاب 3 تا چیز هستش، 3 تا اسم رو میشه گفت. در مورد تاریخ هم یه جایی 3000، یعنی آذرباش جناب لاری این رو زده 1103، ولی من اونجا یه تاریخ دیدم که نوشته بود 120. حالا این کتاب دوستان، دیروز من یک کتاب ریاضی هم معرفی کردم براتون، تقسیم با صفر اضافه. کتاب بسیار پیچیده بود، در مورد ریاضیات و محاسبات اجتماعی بود که در دادگاه ها و ارث و میراث و اینجور چیزا به درد میخوره. یعنی مسائل اجتماعی رو خیلی دقیق اومده کار کرده. من چون ریاضیم خیلی ضعیفه اصلا در این مورد نمیتونم جز اظهار عجز چیزی نمیتونم بگم. عرضم به حضورتون دوستان، من اینجا حالا اینم یه لحظه خوندم ببینم که ممکنه اینجا هم یه اسمی باشه، متاسفانه نیست. حالا دوباره برمیگردم اول کتاب و این کتاب رو امروز معرفی میکنم که نسبت به دیروز یکم خلاصه تر باشه. گفتم در اینجا الفقیر الی الله تعالی شیخ عوض ابن شیخ محمد، این آدم یکی این هستش. این در 1120 اینجا یه چیزی نوشته. الفقیر الی الله بقایی شیخ عبدالله ابن شیخ حسن دلیل. الفقیر الی الله تعالی شیخ احمد ابن شیخ عبدالعزیز الفقیه مؤدب الاطفال. شیخ عمر الاحوری، احتمالاً تاج محمد اغلو، شیخ احمد نحیلی یا یخلی، جوارنه ساکن اولور. این در جوار شیخ احمد ینخلی احتمالاً، یا حالا میشه اینو بعداً به دست آورد یه اسمیه، حالا یه مقدارم عجیب نوشته شده، یه ذره بزرگ بکنم که دوستان بتونن ببینن. جوارنه ساکن اولور، این هم حالا بذارم کوچیک بکنم که بتونم بخونم. نربویلور شیخلر، این لاریور شیخلر پاکین ارسال اوزر. حالا اینجا یک چیزیه که نمیدونم، ترکی هست ولی نمیدونم چیه، نتونستم بخونم، سوادم نرسید. دوباره میاد اون صفحه اول اصلی وقف نامه رو میذاره، بعد این کتاب به 2 قلم نوشته شده قرمز. اولا کتاب، چون دیروز اینا رو گفتم دیگه، کتاب رو چند نفر با چند خط نوشته و خطها بسیار متفاوتن. معلومه که اشخاص مختلفی این کتاب رو رونویسی کردن، بازنویسی کردن،
نسخه برداری کردن، نسخه تنسخ کردن. خب حالا در اینجا این صفحه دوم رو اگه نگاه بکنید، قلم های با اون مرکب قرمز که نوشته شده تقریبا از بین رفته در این صفحه و چند صفحه بعدی میبینید. حالا آب ریخته شده، مرکب قاطی شده و اینا. بعضی از این قلم های سیاه رنگ هم از بین رفته در صفحات بعدی. اینجا رو اگر دقت بکنید ببینید اینجا خط رو دقت بکنید، این دو صفحه بالایی، حالا این صفحه پایینی یهو عوض میشه. نگاه بکنید، بسم الله الرحمن الرحیم همون خطه، اما سبک املاییش تغییر پیدا میکنه. ا او صداها رو میذاره، آ رو هم میذاره، ای رو هم میذاره، یعنی که او رو هم میذاره. یعنی این صداهای شیشگانه که در زبان عربی هست، در زبان ترکی صداهای نهگانه هست، اینها رو اینجا میذاره. جالبی این کتاب اینه و جالبه که اگر شما صفحات قبلی رو نگاه نکنید، این صفحات رو ببینید، فکر میکنید که قرآنه. یعنی اصلا نخونید، فقط به همین که نگاه بکنید، چون این ا او ها آ ای او رو گذاشته، به نظر میاد که قرآنه. اما وقتی که متن رو شروع میکنید به خوندن، میبینید که این ترکیه. این چرا این کارو کرده؟ به نظر من دو تا دلیل داشته. اولا اومده در اون مقطع تاریخی، در اون جغرافیای معینی که این کتاب رو مینوشته یا نسخه برداری میکردن، گفته که من به زبان ادبی ترکی استاندارد مینویسم. یعنی زبان ترکی در اون مقطع تاریخی استانداردی داشته. زبان فارسی امروز بعد از 100 سال بودجه خوردن و برای دهها صدها میلیون انسان تحمیل کردن در جایی به نام ایران، هنوز دارای استاندارد ثابت نیست. این آدم هایی که این کتاب رو تنسخ میکردن اومدن گفتن آقا ما یک زبان ترکی ادبی، اداری، سیاسی، حقوقی، علمی، ریاضی داریم. ما این کتاب رو بر اساس اون می نویسیم، نه بر اساس لهجه. در نتیجه برای اینکه کلمات درست خونده باشه، صداهای حروف رو روی حروف مشخص کردن. مثل قرآن که شما اگر ا او آ ای او رو مشخص نکنن نمیتونید بخونید و غلط میخونید حتما. این هم اومده گفته آقا زبان عربی و الفبای عربی نمیتونه صداهای نهگانه ترکی رو نشون بده. حداقلش ما تلاش میکنیم تا این زبان استاندارد ترکی رو با صداها درست‌تر خوندنش رو کمک بکنیم که انسان‌ها درست‌تر بخونن. در نتیجه این کتاب فقط قسمت اولش، یعنی این 3-4 صفحه‌ای که ببینید، صفحه 1، صفحه 2، 3 و صفحه 4 تا اینجای صفحه رو، تا این بسم الله الرحمن الرحیم، این حالت رو که ا او آ ای او رو بذاره نذاشته. یعنی نگاه میکنیم ببینیم ترکیه خیلی هم زیبا نوشته شده. در این قسمت تا اینجای کتاب دوستان اومده گفته که آقا این کتاب در مورد چی صحبت میکنه. حالا من این چند تاشو میخونم. جالبه که به تعریف مفاهیم، تعریف دقیق مفاهیم خیلی توجه میکنه، چون که علم عبارت است از تعریف دقیق کلمات. من اصلا مثلا میگم علم یعنی چی؟ اینو باید تعریف بکنم که خواننده از نظر ذهن من اون چیزی که اون میدونه از علم دریافت کرده یا فکر میکنه یا خونده یا بهش گفتن، بدونه که آیا اون چیزی که من میگم در مورد علم چی هست و اون وقت بر اساس دیدگاه من به موضوع نگاه بکنه، نه اینکه از نظر ذهنی خودش یا اون چیزی که یکی دیگه در مورد علم تعریف کرده بیاد علم رو از زبان من بفهمه. چون مراد من از کلمه علم ممکنه یه چیزی باشه که دیگران اونو نگفتن یا متفاوت گفتن. برای همین این کتاب خیلی روی تأکید میکنه روی مفاهیم. از این صفحه، از همین صفحه اول شروع میکنه که اولا باب علم همایه بیلمکدور. اولا یعنی برینجی، یک اولی، باب اول در مورد این که
علم همای چی هستش. نگاه کنید، یعنی میخواد تعریف بکنه. ikinci ایمانın beyanındadır. دوم این که ایمان چی هست، من ایمان رو چی تعریف میکنم به عنوان یک نویسنده یا یک آدمی که متفکره. üçüncü ایمان اکمال منن تفضیلی beyanında. ایمان اکملinin، ایمان کاملین، تفصیل شرح مفصل مفهوم ایمان کامل چی هست، اینو میخواد بیان بکنه. حالا این هی میگه باب بعدی چی هست، باب بعدی چی هست. در این 3 صفحه تا میرسه به این صفحه 4، این پایین صفحه میگه که 168. بحث یا فصل 168 کتاب در رابطه با صفات الجنت، صفات جنت. جنت با بهشت فرق داره. بهشت یک کلمه فارسی هست احتمالاً، جنت یه کلمه عربی هست. جنت با بهشت خیلی فرق داره دوستان. جنت از کلمه جنه. جن یه چیزی که به چشم دیده نمیشه و پوشیده هست. جنین، چرا به بچه، به مادری که حامل است به بچهش تو عربی میگن جنین؟ برای اینکه شما نمیدونید داخل شکمش چی هست. میدونید یه بچه است اما نمیدونید که به چه شکلیه، چجوری بزرگ میشه، تغییر تحولاتش چی هست، اعضا و بدنش کی رشد میکنن، چجوری رشد میکنن، جنسش دختره پسر، مو داره نداره، دست و پاش چه شکلیه، بیماری داره نداره، هیچی در موردش. این جنینه. جنت هم یه چیزی که شما نمیدونید. هیچ کسی در دنیا نمیدونه جنت چیه. هر کسی تصورات خودشو داره میگه. اما بهشت جاییه که بهشته، نمیدم حالا درستش کردن مثلا یه جایی، و این از ادبیات زرتشتیه. همونطور که نماز از آبدست از ادبیات زرتشتیه. شما وقتی میگید آبدست در ترکیه امروزی، یا وقتی میگید نماز میخونم قربتن الله، این نماز مال یه دین دیگه است. شما نمیتونید دین یه دیگر رو برای قربتن الله اسلام بخونید، چون قربتن الله اسلام متفاوت از نماز در مجوسیته. ولی این نمیدونم چرا وارد بخشی از جهان اسلام شده. حالا مثلا و بعد از اینکه 168 باب رو بیان میکنه، میگه باب آخر هم در مورد خاتمة الکتابه. یه 10 صفحه‌ای هم در مورد خاتمة الکتاب می نویسه. میاد منابعی که برای نوشتن این کتاب استفاده کرده، اون کتاب ها رو اعلام میکنه و در موردشون حرف میزنه. حالا بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمین، الرحمن الرحیم و مالک یوم الدین، ایاک نعبد یا من شأنه تکوین العالم بالتربیت و تدبیر. حالا اینجا یه چند جمله در رابطه با خداوند و صلوات علی النبی و الامی المبعوث علی لسان قومه اللسان محمد للسان محمد المشار الیه فی همینجوری دیگه. من حالا اینها رو دیگه نمیخونم. میاد و میرسه به پایین. من حالا ببینم از کجا شروع میشه. و حج البیت من استطاع الیه سبیلا صدق رسول الله و بلغ حبیبه الله. عربا فصحا فصحاسی bir معنای معقولی خارجدن بر محسوسه تشبیه. مثلا ببینید بر محسوسه ای به جای اینکه ای بذاره بر میگفتن، بیر نمیگفتن. بر محسوسه تشبیه öyle مخاطبلرینه زیاده. ببینید مخاطب لرینه زیاده
اینجا اگه بالای سی یه ای داره زیرش، اینجا فهم حاصل اله، فاز اله اوله اینجا نوشته، ولی بالاش یه او هم گذاشته، اوله یعنی حاصل بشه. ببینید از اینجا شروع میشه کتاب به ترکی در جاهایی که به عربی نوشته یا یه آیه رو یا حدیث رو گفته، یا در جاهایی که میخواد پاراگراف تموم میشه، پاراگراف جدید شروع میشه، از رنگ مداد استفاده میکنه، مداد قرمز یا قلم قرمز استفاده میکنه برای اینکه نشون بده که فصل و موضوع عوض میشه، در مورد یه حرف جدیدی میخواد صحبت بکنه. کتاب خیلی خوشخط نوشته شده، میگم استاندارد نوشته شده. در اون مقطع تاریخی اومده کلماتی اگر از اسلام اومده اونها رو به همون شکل نوشته، ولی باز هم با صدای ا او آ ای او اینها رو گذاشته و در مورد سه صدای ترکی رو نمیتونه استفاده بکنه برای اینکه زبان عربی الفبای عربی نداره و ما در زبان عربی پدران ما نیومده اون سه صدای دیگر رو هم ایجاد بکنن متاسفانه. من در یه جایی هم در تلویزیون عربی که صحبت میکردم اونجا هم گفتم که زبان فارسی که میگن 4 تا حرف داره گچ پژ، اونها مال زبان فارسی نیست، برای اینکه اون در اون مقطع تاریخی یا عرب ها حاکم بودن یا ترک ها و زبان جهان اسلامی که ما میشناسیم، نه جهان اسلامی که واقعا وجود داره، 3 تا زبان نبود، 2 تا زبان بود، یکی عربی یکی ترکی و هر دو در کنار هم و به موازات هم میرفتن، برای اینکه حاکمان ترک اجازه نمیدادن زبان عربی بر زبان ترکی توافق داشته باشه و در سایه باشه. اصلا به این که ترک ها اومدن حاکمیت رو از خلفای عرب و عباسی گرفتن در دستشون و در مقابل یعنی خلفای عباسی رو هم اینها تعیین کردن برای یه مدتی چند قرن و بعد خودشون گفتن آقا چرا ما بیایم مثلا با عرب ها همکاری بکنیم، اومدن و خلافت رو از عرب ها از عباسی ها گرفتن و به دست ترک ها دادن. دقت بکنید، برای همین نمیخواستن زبان ترکی و ملت ترک در سایه زبان عربی و ملت عربی باشه. حداقلش اینه که از نظر شناخت خلفای اسلامی ترک و حاکمان ترک و سلطانهای ترک و امپراتورهای ترک این بود که عدالت، مفهوم عدالت این بود که آقا هیچ کسی و هیچ زبانی بر زبان دیگر حاکم نیست، برتر نیست. در نتیجه زبان عربی به همون میزانی که زبان علم و فقه و حقوق و قرآن و تفسیر بود، اومدن گفتن آقا به همون مقدار هم زبان ترکی زبان علم و حقوق و تفسیر و قرآن باید باشه، علاوه بر اون زبان سیاست، زبان جنگ، هنر جنگ، زبان کشورداری، زبان مدیریت، زبان هرچی که هست. در نتیجه اون حروف چهارگانه چون در عربی نبوده، اینها اومدن و در زبان ترکی این 4 حروف رو برای اون چیز کرد. حالا فارس ها در ایران در 100 سال اخیر تلاش کردن به ما بقبولونن که آقا زبان فارسی دارای 4 حرف جچپژ بوده که به عربی اضافه کردن، در حالی که زبان ترکی زبان دربار و سیاست و اقتصاد و علم و مالیات و حقوق و تفسیر و شعر و ادبیات و عرفان و اینها بوده و زبان فارسی تنها کاربرد زبان فارسی شعره و احتمالاً 1-2 تا کتاب عرفانیه، احتمالاً اگر جدیداً ننوشته باشن، چون مثلا یک کتابی به نام ابوعلی سینا به فارسی نوشتن که تقریباً تمامی علمای فارسی که الان وجود دارن در 50 سال گذشته گفتن که آقا این کتاب جعلیه. حتی در دوره محمد رضا هم گفتن این کتاب جعلیه، چیز ننوشته، ابوعلی سینا این رو ننوشته. همینطور مثلا احتمالاً یک کتابی نمیدونم از خرگانی هست، از یه چیزی در عرفان که باز هم فکر میکنم که اون هم جعلی هست. ولی در زبان ترکی شما مثلا این کتاب رو ببینید،
400 سال پیش، 350 سال پیش این کتاب نوشته شده در 684 صفحه به زبان ترکی در رابطه با مسائل مختلف که علمی تلاش میکنه نگاه بکنه، حداقل یه استانداردهای علمی امروزه رو مراعات میکنه. این که درست باشه نباشه اون موضوعهایی که مطرح کرده و تعریف کرده اون مهم نیست، مهم اینه که روشی که در پیش گرفته علمیه. یکی میاد با همین اصول میگه آقا اصلا این موضوع که شما مثلا میگید بهشتی وجود داره، از کجا میدونی بهشت وجود داره؟ ایشون میگه آقا من استناد میکنم به احادیث پیغمبر چون اونو باور دارم، استناد میکنم به قرآن چون اونو باور دارم. خب حالا یکی میگه آقا من قرآن رو قبول ندارم، قرآن هم حرف یه نفره مثلا گفته، حدیث هم حرف سخنانیه که نمیدونیم درسته یا غلطه. ممکنه که از پای رد بکنه، اما نمیتونه بگه که آقا من تعریف این آدم رو قبول ندارم، این آدم یه تعریفی از یه جنتی، از یک دین، از یک فلا ایمان چی هست روش اینو انجام داده. علمیه، یعنی نگاهش علمیه. ببین از زمانی هم که ما از این روش و دیدگاه علمی ترکی بیرون اومدیم عقب مونده شدیم و این رو من بین چی میدونم، از زمانی که قشری بودن، ظاهر بودن و عبادات رو مهمتر از قرآن دونستن وارد جامعه ترک شد، جوامع ترک شد، باعث شد که ما عقب میمونیم. برای این چی میگم قشری بودن؟ برای اینکه مثلا اومدیم ما به پوسته چسبیدیم، نماز خوندن رو مهمتر از همه چیز دونستیم، در حالی که در قرآن من یک تحقیقی برای تلویزیون گناس تیوی کردم، اخیراً هم خودم هم تو گوگل دنبالش گشتم ببینم که اثری ازش مونده. متاسفانه بسیاری از برنامه‌هایی که من در گناس تیوی انجام داده بودم در اون 12 سالی که برای گناس تیوی کار می‌کردم از بین رفته، در گوگل نیست. احتمالاً سی دی های اون رو تلویزیون داشته باشه، امیدوارم که یه روزی اینها رو به من بدن. نوشتم تا الان هیچ چیزی در این رابطه به من نگفتن. مثلا من در یک مقطعی به زبان ترکی در جوناس تیوی برنامه اجرا می‌کردم، در اونجا اومدم و در رابطه با قرآن یه توضیحاتی دادم آماری. مثلا میگم در قرآن تعداد کلماتی که اسم خدا رو بگه، الله رو بگه، مثلا فرض بکنید که 1400 تاست، مثلا فرض بکنید. حالا یعقلون تعقلون از کلمه عقل بگیرید، ریشه ای که عقل باشه از این فعلهای مختلف ایجاد شده. ببینید مثلا این 1500 تاست مثلا، یعنی اینجا اگر بگیم این کلام از کلام خداست، این رو بپذیریم، خدا چرا بر اسم خودش کمتر از عقل تأکید کرده؟ برای اینکه عقل مهمتر از اینه که اسم خدا از خود خدا. برای اینکه در اسلام شما خدا رو هم بر اساس عقل میپذیرید، نه بر اساس حدیث و فکر دیگران. برای همین عقل مهمه. ممکنه خدا رو رد بکنید در اسلام، بازم حق با شماست. در نتیجه از زمانی که ما این کتاب رو که عقلی نگاه بکنیم، علمی استانداردی نگاه بکنیم، این رو گذاشتیم در جهان ترک کنار، اومدیم یواش یواش مستعمره شدیم. نه تنها سرزمین هامون اشغال شد و مستعمره شدیم، بلکه مغزمون اشغال شد و مغزمون مستعمره شد. و این مغز ما مستعمره هم چیه؟ یعنی که ما کار میکنیم نه برای منفعت خودمون، برای اینکه اونی که ما رو اشغال کرده اون منفعت ببره. وقتی ما فکر میکنیم، برای این فکر نمی کنیم که منافع ملی ملت خودمون، وطن خودمون رو تامین بکنیم، بلکه تلاش میکنیم که اون یکی رو که اشغال کرده و ما اون رو برتر میدونیم منافع اون رو تامین بکنیم. این میشه ذهن اشغال، ذهن اشغال شده مستعمره. حالا این کتاب رو خیلی دیگه این مسائل خارج نشیم، دارم من به بهانه کتاب دارم بعضی از مسائل رو هم اینجا مطرح میکنم. این کتاب وقف خیلی زیبا نوشته شده. هر چقدر جلوتر میریم از آسیب دیدگی کمتر آسیب دیده، در امان مونده از آسیب دیدگی. مثلا تعویلات گاشنده،
مثلا اینجا در مورد فنونیده یا حالا مثلا تلاش میکنم که بعضی از صفحه ها رو حالا اگه شد بخونم. کتاب خیلی جالب نوشته شده. جامع الکبیر، احکام ایمان بیلمین öğret arget boş olur. Erinden شاید این باشه ایمان احکام ایمان bilmeyen öğret erinden boş olur. Diyor ki zahir yüzden su gelmesin. Zira ki ahkam imani bilmeyen taklid batil gibi imaninden murad ندورکن. حالا این دوستان ببینید این کتاب رو من جزو کتاب‌های لازم برای خودم میدونم. من پیشنهادم بر اینه که این کتاب رو هر کسی یک کپی بگیره یا پی دی افش داشته باشه، هر روز حداقل یک صفحه بخونه. 2 سال و خرده‌ای طول میکشه این کتاب تموم بشه اگر روزی یک صفحه بخونید. من نظرم اینه که روزی 10 صفحه بخونید، دوباره فردا برگردید غلط خودتون رو پیدا میکنید، متوجه میشید با کتاب، با حروف، با املا، با در اون زمان کلمات ترکی رو چجوری میگفتن و مینویسن آشنا میشید و یک تخصص یاد میگیرید. این تخصص خیلی به درد میخوره و امیدوارم که دنیاتون که آباد میشه، امیدوارم آخرتتون رو هم آباد بکنه. مثلا اینجا من الان یه چیزی دیدم، امام زاهدی تفسیرinde götürmüşle Hazretin dahi peygamberliği Hızrın dahi peygamberliği نیست، peygamberliği خلاف üzerine dür. امام زاهد تفسیرinde من اینو دیگه اشتباه خوندم، ببخشید، از رفتم عقب دیگه دوباره. بذار در مورد اینجا ذوالقرنین یه چیزی میگه، ببینیم این چیه. و تلک حجتنا آیاتنا آتیناها ابراهیم و تلک حجتنا آتیناها ابراهیم آخرینه Garince yani gelince cümlesi 18 der her cümlesi 18'dür. Her peygamberin her اینو خیلی خوب نمیتونم بخونم، بذار ببینم اگه بزرگ بکنم اینو میشه خوند. بذار کوچیک بکنم ببینم. دور هر بیمار این نون آخرش، ولی اینجاشو نمیتونم بخونم. هر بیمارین زمانی خلقنان افضلدür. احتمالاً میگه که هر پیغمبرین zamanı خلقنا افضلدür و her birisi peygamberliği, بله پیغمبر اونم، her birisi peygamberliğini mucize ile ispat eylemiştir. Tero بالا گذاشته اینجا، eylemiştir و هیچ گلون و عورتین، گل و عورت، اینجا گل به معنی مرد، عورت به معنی زن. گلون و عورتین پیغمبر olmasın değildir. اینجا یه چیزی هستش که من نمیتونم کامل بخونم، ولی olmuş değildir. Peygamber olmuş değildir. Ve Zulkarneyn'in ve Lukman peygamber olmaktır. Hilaf üzürdür. Hilaf üzredir.
Xızrın dəxi peyğəmbərliyi خلاف üzrü nədir? Düz oxumuşam. اینو من درست خوندم. در مورد ذوالقرنین لقمان که به عنوان پیغمبر باشه میگه آقا این خلافه، یعنی ممکن اینا پیغمبر نیستن. حتی خضر هم دخی پیغمبرلقی خلاف üzrü nedir؟ میگه در پیغمبر بودن خضر هم اختلاف هستش. ولی الان فارسا چی میگن؟ آقا ذوالقرنین کروشه. یعنی چقدر اینا آدما دقیق میرن پیداش میکنن که خدا مرادش بوده که ذوالقرنین کروشه. ولی این ترک عالم ترک میگه آقا در این که ذوالقرنین و لقمان پیغمبر باشن المقدور خلاف üzredir. در این موضوع اختلاف هست. خضرın دخی حتی نه تنها ذوالقرنین و لقمان بلکه حتی خضر دخی پیغمبرلقی خلاف üzre nedir؟ باز هم در مورد خضر هم حتی در این که پیغمبر هست اختلاف هست. İmam Zahidi tefsirinde getirmişle sahih budur ki Hazreti Peygamberdir که خضر پیغمبردür علیه السلام. میگه که امام زاهدی در تفسیرش آورده که در تفسیر مسله صحیح یا اینجا حالت که هم داره مشکله صحیح نه این حالا احتمالا یک اسم کتاب باشه به این شکل مسله صحیح budur ki Hazreti Xız peygambere. یه قولی ایشون میگه که پیغمبره و dökülli peygamberler günah صغیره din ve günah صغیرeden ve günah kebireden masumdurlar ve dökülli peygamber احتمالاً aleyhisselam ve dökülli این نمیدونم و دکلی یا و دنلی و دنلی احتمالاً این دنلی باشه دنلی یه چیزی. حالا این که اینجا احتمالاً نون خونده بشه نمیدونم، باید کتاب رو خوند با این کلمه با نوشتار این کلمه در چند جا با معنیش آشنا شد و فهمید که این کلمه چی هست. اون وقت این کلمه رو اینجا خوب آدم میفهمه. پیغمبرler günah صغیرeden ve günah kebireden masumdur. وحی geldükten اول کبایرden masumdur. میگه که حالا اینجا نگاه بکنید داره معصومیت رو تعریف میکنه. میگه آقا معصوم یعنی چی؟ میگه معصوم یعنی اینجا داره میگه که پیغمبرler günah صغیرeden ve günah kebireden masumdurlar. میگه که پیغمبرها از گناه صغیره و کبیره معصوم هستن، عصمت دارن، دور هستن. و دخی و دخی وحی geldikten اول میگه قبل از وحی حتی پیغمبران بعد از وحی که میگه اصلا وحی اومد، یعنی اینجا اینجوری میگه وقتی پیغمبر شدن این آدم ها از گناه کبیره و صغیره باید دور باشن وگرنه پیغمبرشون از بین میره. میگه وحی geldikten اول قبل از اینکه وحی بیاد کبایرden معصومن، اما از گناهان کبیره معصومند. اونها قبل از وحی گناه کبیره نمیکنن، اما صغایر گناه وحیدن اول جایزدür. اما گناه صغیره رو انجام بدن قبل از وحی که پیغمبر بشن این جایزه. نگاه بکنید نگاه ترک رو با فارس نگاه بکنید. این دیدگاه تنها مال ترک نیست، احتمالاً ترک ها با عرب ها یه مقدار اختلاف داشته باشن به خاطر بینش های مختلفی که دارن، اما این قطعاً با فارس ها مخالفه. یعنی مثلا ما در قرآن هم داریم که حضرت محمد رو میگه آقا مگه شما فلان اشتباه رو گناه نمی‌کردی من تو را راهنمایی کردم. حالا مسلمان‌ها میگن نه آقا باید از بچگی تا آخرش مثلا این چیز باشه،
شیعه های غالی، در حالی که اینجا این ترک اینجوری نمی نویسه، میگه آقا نه اینجوری نیست، پیغمبر قبل از اینکه پیغمبر بشه گناه صغیره میتونه بکنه و کرده حتما، و برای همین به قرآن راه باز میکنه از نظر اعتقادی که آقا تو قرآن هم جای گفته پیغمبر خلاف کرده، خدا براش تشر زده، میگه که جایزه دیگه. حالا ولی بعد اینکه پیغمبر شد دیگه نمیتونه گناه بکنه، یعنی نمیتونه پا روی عقاید خودش بذاره. پیغمبری که بیاد پا روی عقاید خودش بذاره که پیغمبر نیستشه. عقیده مجاهده یا نجاهده، یه آدم دیگه هستش که مجاهده یا نجاهده، نمیدونم اسمش چی هست دقیقا، اینم کترمش نه. این که بالا گفتیم نتونستیم بخونیم، اینجا هم نتونستیم بخونیم کتر من نه. اینجا این کلمه دوتایی با همه، کترمشله یا کترمنله، این رو میشه خوند و پیدا کرد. حالا این متوجه شدیم که یک کلمه دو کلمه نیست، احتمالا یک کلمه است. و ما زنت امرأت بنی قط، نبی قط، یعنی hiç peygamberin öğrettiği zina etmiş değildir. Öğret Müslüme olsun, gerekse kafire olsun. Lut ve Nuh peygamberin öğretleri gibi Kur'an Hazreti Cabir diyor, buyurduğu kafir olduklarıdır. اینجا هم میگه حتی زنان پیغمبر هم زنا نمی کنن گرچه کافر باشن. این هم مهمه. حالا مسائل مختلفی رو داره مطرح میکنه، ایمانی هست. به هر حال این کتاب همای خلیل هستش دیگه. حالا مثلا اینجا دیگه بهتر دیده میشه، خسارت خیلی کم دیده این کتاب. اینجا این صفحه مثلا اینجا من میبینم که یک کلمه خیلی سیاه شده، این مقبول علمیه بس ایدی بس آندی فرصتی فوت علمیه توبه قابوسی bayılmık ایای یقین. حالا ببینید این کتاب خیلی قابل خوندن هست. من میگم اینو باید خوند، باهاش آشنا شد. از اینجا این آخر صفحه نگاه کنید، اینجا دیگه خط تغییر پیدا میکنه ولی همون املا رو داره. درسته که خط تغییر کرده، ریز مینویسه. این هم خط جالبی هست، میشه خوند و راحت هم خوند حتی این رو، ولی خط کتاب تغییر کرد، نویسنده تغییر کرد. اول کمنن تحقیق اینجا، حالا اینجا خونده نمیشه، روش آبی چیزی ریخته شده، چیز نیست، قابل خوندن نیست. میشه اینها رو یعنی سن دمک bir genden ki budu küllü alem bülüp ol ulu hazrete yol yolavuz demek kerimlerle iş kolay olur. Xülasəyi cevap bu oldu ki bir kimse mücahide ve mukaşife sebebiyle nefsi bir vecihiyle bilse dipsin ya dahi ka namünasip
اینجا کا نوشته حالت، اگه دقت بکنید نامشه نامناسب کمال قدرتی بلور. و اگر، حالا این بین اگر و اکر اکثرا این گ رو نذاشتن روش که گذاشتن، برای اینکه مثلا این حالا میتونیم اگر بخونیم برای اینکه کشیده داره ولی صدا هم هست، حالا احتمالاً اگره دیگه. حالا کتاب رو بریم جلوتر، نمیخوام امروز خیلی روی این کتاب وقت بذاریم، دیروز هم اینو گذاشتم، فقط میخوام که یه مقدار بیشتر با این کتاب آشنا بشیم. ببینید اینجا دوباره آب اومده یا چیز اومده که این رنگ خیلی پخش شده، حیف شده. کتاب قابل خوندن هست در این حال، میشه اونها رو خوند. ببینیم که احتمالاً، حالا من نگاه نکردم، احتمالاً از یه فصل جدیدی این تغییر شروع میشه، یعنی یه نفر تا یه فصلی می نویسه. نه نمیدونم احتمالاً، نه نمیدونم که چه هست. حالا این از یک جای به بعدی شروع میکنه با این خط نوشتن، همون باز هم همون استاندارد رو آ ای او رو مراعات میکنه. اینجا مثلا من الان یه بحثی رو شروع کرده که با عدد میره جلوتر، مثلا و دقیق حضرت رسول صلی الله علیه و سلم bir menü kulli namaz bitmiş, misvakin namazından afzeldur. مسواکین نمازیندن اسوک. ببینید اینجا مسواک از نماز افضلتره. حالا مسواک آیا واقعا به مفهوم مسواک امروزی هست یا قدیم یه مفهوم دیگه‌ای داشته، نمیدونم. buyurduğundan bir misvaki abdest damadun abdest demadükten lazım oldu ki مسواک کردن لازمه آقا. مثلا ما الان نمیدونیم دهنشون رو باید بشورن، از نماز واجب تره. یعنی مسواک هم آبدست و هم تکبیره. اینجا حالا دیگه بازم نتونستم بخونم. حالا بعد شروع میکنه اینجا، من میخواستم ببینم اون عدد از کجا شروع میشه. dördüncü اینجا هست، üçüncü ikinci öninci ikinci öninci یعنی چی؟ birinci olacağı اولینجی دهید. حالا اینو نمیدونم چرا اینجوری نوشته. از اینجا به یه بحثی وارد میشه که نه این نیست، این یه چیز دیگه است، ببخشید اونجی نیست، ikinci بوده، این باید یه جایی بالاتر birinci داشته باشه. احتمالاً جامع فتواده جامع الفتواده در مورد یه مسائلی صحبت میکنه و بعد میاد این مسائل رو 1 2 3 میگه، نظرات مخالفین موافقین رو میاره. ببینید در گذشته علمی می نوشته آقا، یعنی یه مسئله رو می آورده اینجا، مثلا یه مسئله رو گذاشته به کتاب جامع فتاواده استناد میکنه به این کتاب، بعد میاد نظرش رو میگه، بعد هدایه از یک کتاب دیگه استناد میکنه که آقا این در کتاب هدایه، من خودم این کتاب رو خوندم که نویسندش هم فکر میکنم یه ترک فکر میکنم که سبزواری و اینا باشه، یعنی ترکمن هست، مثلا نظر اون رو میگه، بعد میاد میگه birinci ikinci üçüncü، بعد نظرات مختلفی رو که در اونجا با هم موافقن یا با هم مخالفن رو میاره، بعد هی میره بالا. ببینید اینجا مثلا beşinci altıncı دوباره هدایت و افراد مختلف اینجا چیز میکنه، dokuzuncu اینجا نهمی، onuncu 11
همینجوری داره نظرات مختلف رو در اون موردی که بحث کرده، نظرات متفکران مختلف رو جمع کرده اینجا. ببینید ممکنه شما بگید که آقا من نماز رو قبول ندارم، من فلان چیز رو قبول ندارم، ولی روش علمی نگاه کردن به موضوع خیلی مهم. این آدم اومده رفته کتاب‌ها رو خونده، میاره میگه آقا این آدم اینجوری گفته، اینم اینجوری گفته، اینم اینجوری گفته، اینم اینجوری، آخرش میگه آقا منم اینجوری میگم. این روش علمی هست. بعد به حضرت رسول اینجا استناد میکنه، حضرت ابوبکر استناد میکنه، به خدا امر تعظیم بلدم بیرسی تعظیم امرالله بیرسی شفقت خلق الله دیو بیوردوغی اجلدن آبدست امرنی تعظیم الیوب، تکرار صفت وضوع. حالا اینجا در مورد این که مسواک بزنید نزنید، خب سنی ها با ما فرق دارن. سنی ها روزی 5 بار نه تنها دست صورتشون رو برای نماز میشورن، بلکه دماغشون هم میشورن، گوشهاشون هم میشورن، گردنشون هم میشورن، سرشون هم میشورن، حداقلش اینه که دست میکشن، پاشون هم میشورن، ما دست میکشیم. نگاه کنید، فرض بکنید که ما کارگریم، دامداری کار میکنیم، کوره کار میکنیم، خاک ساختمون کار میکنیم، سیمان کار میکنیم، خب میخوایم نماز بخونیم. شیعه چه کار میکنه؟ اول دست صورتشو میشوره یه ذره، این دماغش که سیمان رفته، نمیدونم بوی بد حیوانات رفته، اینا رو کاری باش نداره. آخرش هم میاد میگه آقا اینجا سیمان نشسته، اوکی، اینو با دستش اینجور پاک میکنه، بعد میره پاش که عرق کرده دستشو میزنه به اون عرقه، میماله دستش دوباره، یعنی هم پاش بو میده حالا هم دستش هم بو میده. ولی سنی چی کار میکنه؟ سنی میگه آقا به من گفتن طهارت، نگفتن که یک نجسی رو، یه بدی رو، یه پیسی رو، یه چیز که باید بشوری تمیز بشی، این رو نباید جای دیگه بمالی. من آقا این سرمو میشورم، این پامو هم میشورم که این بدیش بوش بره. ولی ما نه، ما آقا ما شیعه ها برعکس اسلام عمل میکنیم. ما شیعه ها آدم هایی هستیم که متاسفانه مغز ما رو دستکاری کردن. آقا مغز ما رو دستکاری کردن. دوباره اینجا داره در مورد یک موضوع صحبت میکنه، از نو شروع میکنه. این کتاب هدایت اینو گفته در منارده منارده احتمالا منار یک کتابه یا یه نویسنده است. منارده اینجوری گفته، تفسیر عمده اینو گفته، عمده تفسیر عمده اینو گفته. بعد هی میاد به این افراد، ببینید میگم وقتی تغییر میکنه با قرمز اینها رو بحث رو مشخص میکنه. جامع الفتوا دوباره استناد میکنه کتاب ها رو، یعنی اینجا میبینیم که آدم دوباره خطش عوض شد. دوستان نگاه کنید، از اینجا که اومدیم کتاب عوض میشه، خط کتاب نگاه کنید عوض شد. دوباره یه شخص دیگری شروع کرد به نوشتن کتاب که خطش با خط قبلی فرق داره. حالا مثلا ممکن از اینجا شروع شده باشه یا از اینجا شروع شده باشه یا از یه جایی از این اطراف شروع شده. اینجا بهتر خودشو نشون میده که این نویسنده بعدی، ولی این هم عین همون استانداردو میره. استاندارد یکیه، فقط اون نویسنده دست خطش فرق میکنه. مثلا نماز درست دگلدر، اینجا نماز نوشته، نمیدونم چرا نماز نوشته. آقا این در حالی که در قرآن و احکام و عرب و حتی فقهی که این مدارس شیعه میخونن چیزی به نام نماز وجود نداره، صلات وجود داره. ولی اینها اومدن زرتشتی رو یا آتش پرستی رو وارد چیز کردن، کلمات قرآن کردن، عبادات خداوند الله بزرگ کردن. چون خدا، ببینید الله دوستان اسم خاصه، یعنی
فقط برای یک هستی هستش، نام یک هستیه. حالا ما این قبول میکنیم وجود داره نداره این بحثی، اما یک مفهومی هست به نام الله که او هر کسی این مفهوم رو قبول میکنه قدرت‌ترین قدرت‌های دنیا و خالق همه چیزه. اما خدا در زبان فارسی به کد خدا میگه خدا، به هر کسی که یه قدرتی دستش هست بهش یا ثروتی دستش هست میگه خدا. و خدا تجسم انسانیت در عربی، در فارسی، و تجسم انسانیتی که قدرت داره، یعنی به طبقه اشراف و قدرتمندان تعلق داره. خدا یه طبقه اجتماعی متفاوتیه، ولی الله طبقه اجتماعی بشری نیست، اصلا طبقه نداره، چون لم یلد ولم یولده، نه زاده شده نه زاده میشه نه خودش میزاید. لم یلد ولم یولده، خودشم نمیزاید خدا رو، یه خدای دیگری رو دوغزدورماست. حالا به هر حال دوباره اینجا اون فصل رو میاره. حالا فصل ششم، این آدم یک کلمه جدیدی آورد اینجا. این آدم به جای اینکه چیز بکنه رفت رو فارسی. این حضرت بعدی که شروع کرد به نوشتن اینجا فصل دوم، فصل اول چی بوده؟ شابور، نشابور یا یازه نشابوریاده، نشابوریاده یعنی نشابور. حالا یه آدمیه که احتمالاً تفسیر داره و اینا، این یه جایی از اینجا شروع میکنه 1 2 3 میگه. اینو بر امروز متوجه شدم، دیروز اینو متوجه نشده بودم. یه عده‌ای حالا نگاه کنید در این تفسیر یه عده‌ای وارد میشن، زبان فارسی رو به تدریج وارد این کتاب میکنن. اولش چیه؟ از نماز شروع میشه. احتمالاً حالا میگم میشه این کتاب رو خوب خوند و متوجه شد که مثلا فلان نویسنده‌ای که در این مرحله وارد این کتاب شده چه کلمات فارسی رو داخل ترکی چپونده. این رو هم با تاریخش میشه آشنا شد. مثلا نماز رو من تو اینجا دیدم این آدم برای اولین بار، این نویسنده این کتاب به جای اینکه صلات بنویسه اومد از کلمه آبدست، یکی آبدست رو استفاده کرد. حالا این یکی چی کار کرده؟ اومده نماز رو اضافه کرده و بعد میاد اون یکی بیرینجی چونجو اینا رو میگفت. این اومده میگه فصل اول فصل دوم. اینجا فصل دومه، نگاه کنید من فصل اولش رو نمیتونم ببینم، بذارید ببینم میتونم ببینم. اینجا فصل فی تیمم، فصل فی تیمم. اگر نمازın وقتی hazır ölse su bülmese yahut kendi arasında yürümen dert bin اtimrel ölse. یه مقدار این متفاوت می نویسه، ولی به هر حال فصل آورده. اینجا میگه اگر برای تمام، اگر نمازın وقتی حاضر olsa، اگر وقت نماز برسه، حاضر ölse، su bülmese، su tapmasa، پیدا نکنه، یا خود kendi arasında، یا در میان خودشون، yürümek dert بیان اتیم yerülse، یعنی اگر در حال یورمن، یعنی یورماق میشه راه رفتن، پیاده روی، درد داره، درد یا عذر میخوام 4000 اتم، 4000 قدم، اتم معلم میگیم adım میگه ما در عرب بریزینی، میگه yürümek 4000 adım yürülse yahut suyun yanında olsa yahut su var olsa lakin suda
آبدست alacak sun galık گوکسی اوسا، اگر بوی بد داشته باشه. داره حالا شرایطیشو میگه که حالا اگر وقت نماز برشه آب نباشه، یا اینکه باید 4000 قدم برسه برای آب، قدم برداره برسه به آب پیدا نکنه، یا در صورتی که آب رنگش یا بوش تغییر پیدا بکنه. هی اینا رو داره میگه و میگه که مثلا تیمم چرا در این شرایطی واجب هست. بعد حالا میاد میگه در تفسیر یزایع در تفسیر یزایع این تعریف رو گفته. حالا من رفتم اون صفحه، اینجا بود که در کتاب‌های مختلف رو گفته بود، اینجا نیشابور اینو گفته و فصل دوم. حالا اونجا فصل گفته بود، نگفته بود اول، اینجا فوراً دوم رو اضافه کرد، هم فصل و هم دوم رو اضافه کرد. برای اولین بار در این کتاب می‌بینیم که داره فارسی رو وارد متن ترکی میکنه. یواش یواش اون نفوذی آدم نفوذی که داره نسخه رو تنسخ میکنه، نسخه برداری میکنه، کلمات فارسی رو به تدریج. حالا ممکنه فصل عربیه، یعنی جدا کردن، جدا میکنه، فاصله میندازه بینشون. این که ما بگیم فصل بهار و فلان، اون هم بین شرایط آب و هوایی فاصله میندازه. اما دوم، حتی دوم هم نوشته دوم، تشدید نذاشته ببینیم که چی هست. این فارسی رو داره وارد این بحث میکنه. بعد سوم دارم میبینم، بعد چهارم رو دارم میبینم، فصل پنجم رو همینطور، فصل ششم. و حالا امروز یه مقدار بیشتر روی این کتاب دقت من رو به این مسائل جلب کرد، این دقت بیشتر، این خط. ببینید وقتی کتاب رو بخونید متوجه میشید که از چه مقطعی شروع شد به این که یواش یواش دین شما، ایدئولوژی شما، کلمات شما از طریق فارسی فهمیده بشه. نفوذی های فارس نیومدن یهو متن کامل، متن رو فارسی بکنن، بلکه اومدن یواش یواش وارد شدن، کلمه ها رو به تدریج به کلمات اصلی اون علم بدل بکنن. سجده کنسه نمازی درست دیل. درست، حالا این درست احتمالاً ترکیه، درست نیست، درست احتمالاً یک کلمه ترکی باشه که به فارسی هم رفته. حالا من هی دارم میرم پایینتر ببینم که یهو یک کلمه فارسی دیگه به چشمم میخوره که ببینیم این آدم. جواب عربیه دوستان، اینو ببینیم. مسئله عربیه. زهرای اسم یک کتاب یا یه نویسنده است. کنزده یه اسم یک کتاب دوباره. به هر حال کتاب، حالا ببینید کتاب ممکنه که در نوشتن کتاب فارسی یا عربی به کار برده بشه، ولی متن اصلی و فکر اصلی ترکه و ترکی هست و ما متاسفانه در ایران از این نعمت بزرگ زبان ترکی، ببینید از زمانی ترک ها عقب مونده شدن، تکنولوژیشون توسعه نیافت، فکرشون اشغال شد، وطنشون اشغال شد، که ما به تدریج فکر کردن ترکی رو از دست دادیم. چجوری شد؟ امپراتوری ترک ها، خلفای ترک اومدن کشورهای مختلف با زبانها و ادیان مختلف رو تسخیر کردن و بعد زبانهای اینها رو اجازه دادن اونجا حاکم باشه. حالا این زبان داره تأثیر میذاره روی زبان شما یواش یواش به زبان خودتون کم محلی میکنید.
وقتی کم محلی میکنید زبان خودتون رو قاطی، لغات اونها رو قاطی میکنید تا بگید من این زبان رو هم میدونم. مثلا فکر میکنید که من الان اینجا که دارم به فارسی صحبت میکنم الان یهو انگلیسی هم قاطیش بکنم، عربی هم قاطیش بکنم، ترکی هم قاطیش بکنم. برای چی قاطی میکنم؟ برای اینکه بگم آقا من اینها رو میدونم. واقعیتش اینه. یعنی یکی که میاد میگه آقا مثلا conversation وسط یک کلمه من با فلانی کانورسیشن داشتم، یعنی میخواد بگه آقا من حالا اینجا این کلمه فارسی رو یا عمدی یا غیر عمدی یا ترکی رو بلد نیستم، من انگلیسیشو بهتون میگم، یعنی من انگلیسی بلدم. یک کلاس میذاره اینجا، این میخواد به شما یادآوری بکنه که من از شما بیشتر میدونم، برای اینکه من انگلیسی هم بلدم، آقا من عربی هم بلدم، من فارسی هم بلدم، من ترکی هم بلدم مثلا. خب اون آدم احساس ضعف میکنه در مقابل شما. اون آدم که نمیدونه فکر میکنه که شما خیلی میدونید، نمیدونه که مثلا شما چند تا کلمه انگلیسی یا چند جمله انگلیسی یا چند جمله ترکی میدونید یا فارسی میدونید، ولی تسلیم شما میشه. مثلا فکر بکنید که یه ژاپنی داره صحبت میکنه، یهو وسط صحبتش مثلا یه کلمه فارسی و یه کلمه ترکی هم به کار میبره. خب اونایی که ژاپنی هایی که ترکی و فارسی نمیدونن میگن او این آدم چقدر باسواده که نه تنها ژاپنی بلده بلکه این آدم اونقدر خوب بلده که میتونه در فارسی هم بلده یا ترکی هم بلده یا یه زبان دیگر هم بلده. یه مقدار احساس ضعف و تسلیم شدگی میکنن در مقابل اون آدم. حالا در کتاب هم همین اتفاق میفته، به تدریج زبان شما ضعیف میشه و این رو فکر شما. هر زبانی دوستان، زبان فقط عامل وسیله مکالمه و ایجاد ارتباط و اینا نیست. زبان سیستم فکریه. هر زبانی سیستم فکری خاص خودشو داره. شما با زبان آلمانی فکر بکنید یک سیستم فکری خاصیه، با انگلیسی فرق داره، با روسی هم فرق داره، با عربی هم فرق داره، یعنی سیستم تفکر اونها رو زبان مشخص کرده. مثلا الان من چند تا ویدیو دیدم، در استرالیا یه قبیله هست که اینها سیستم زبانیشون از تمامی دنیا متفاوته، شبیهش وجود نداره. اینها رو چشاشون رو میبندن، گوشاشون رو میبندن که چیزی نه ببینند نه بشنوند. اینها رو سوار ماشین میکنن، میبرن یه جایی، اینها رو پیاده میکنن و اینها رو هی دور خودشون میچرخونن، گیجشون میکنن، بعد چش اینها رو باز میکنن، گوششون هم باز میکنن، میگن شما کجایید؟ او آدم فقط نگاه میکنه میگه که زبانشون با اینه، من در مشخصات جغرافیایی رو به شمال، پشت به جنوب، سمت راستم شرق، سمت چپم غرب، دارم چیز میکنم. من برای اینکه به خونه برم باید این مسیر رو برم. اینجا رو تا عمرش نرفته بودا، اما اون زبان و اون فکر این براش نوع خاصی از دیدن جهان و درک جهان رو براش یاد داده. مثلا من یه ویدیو دیدم، آدم ها برای اینکه پیر و جوان، برای اینکه حیوانات گزنده اونجا اینها رو نشناسن نمیرن، یه راه ابداع کردن، اینها روی چوب راه میرن. پیر و جوان، ما نمیتونیم روی دوچرخه وایستیم. این آدم چوب رو یه پا میذاره، مثلا چوب یه دسته اینجا داره، پاشو میذاره اونجا 1 متر بالاتر، 2 متر بالاتر از زمین، پاشو میذاره اینجا با اون، بعد باهاش رو کوه و دره و صخره و اینا راه میره و سرعتش هم خیلی بیشتره، در حالی که مثلا در هیچ جای دنیا نمیتونن. خیلی افراد اندکی هستن که میتونن مثلا تو این سیرکا و اینها مثلا روی چوب‌های بلند راه برن یا جشن‌ها. خیلی افراد محدودی هستن که دیدیم مثلا آدم‌های قد بلند، مثلا لباس بلند پوشیده با اینها، سوار بر چوبه، حالا یا چوب به پاش بسته یا نه این آدما، بچه‌ها و بزرگترها، پاشو مثلا 1 متر بالاتر یا 1.5 متر بالاتر میپره روی اینجا، حالا یه چوب دستی بلنده، خیلی بلند که قدش هم وقتی وای میسته روش از بالا میگیره با دستاش.
و این یه نوع تفکر دوستان. زبان شما و نیاز شما یک سیستم فکری و یک سیستم زیستی برای شما تعریف میکنه. اون جغرافیا و اون شرایط اجتماعی یک زبانی رو به شما تحمیل میکنه که شما برای فائق آمدن بر اون شرایط این زبان راه حل‌های خودش برای شما میده و شما دنیا رو بر اساس این زبان میبینید و بر اساس این زبان نامگذاری میکنید و تعریف میکنید. درکتون بر اساس این زبانه. حالا اگر شما از این زبان به یه زبان دیگه کوچ بکنید، نمیتونید از زیر قالب این زبان در بیاید و اون زبان دوم رو هم نمیفهمید. برای همین ترجمه ها هیچ وقت نمیتونه اون زبان دوم رو به زبان اول برگردونه، یعنی به زبانی که ترجمه میکنه منتقل نمیتونه بکنه. هیچ مترجمی نمیتونه این کارو بکنه. همونطور که قرآن رو نمیتونید شما به زبان ترکی یا به زبان عربی به شکلی که عرب‌ها میفهمند درکش میکنند ترجمه بکنید، چون دو تا زبان، دو تا فکره، دو تا دنیای متفاوته، دو راه حل متفاوته برای فائق آمدن بر سختی های زندگی. زبان وسیله چیز نیست، وسیله گفتگو نیست. زبان تلفن نیست آقا همه بتونن بخرن استفاده بکنن. زبان یه چیزیه که هر کسی، مثلا نسل اول که من مثلا نسل اولم، حالا بچه های منم نسل اول حساب میشن، اومدیم از آذربایجان به کانادا، میخوایم اینجا زبان رو، بچه های من که اینجا مدرسه رفتن زبانشون بهتره از من، ولی باز هم نمیتونن زبان ترکی رو به فارسی، به انگلیسی و انگلیسی رو به ترکی ترجمه بکنن، برای اینکه نه این رو نمیشه در قالب، آقا این یه چیز دیگه است، نمیشه در قالب انگلیسی ریخت. انگلیسی هم یه چیز دیگه است، نمیشه در قالب ترکی ریخت. حالا نسل بعد دوم، مثلا نوه من، الان نوه های من دارن هم ترکی یاد میگیرن، هم انگلیسی یاد میگیرن، هم فرانسوی یاد میگیرن، بازم نمیتونن. نسل سوم مثلا دیگه میبره، مثلا کلا انگلیسی یاد میگیره دیگه میبره، یا کلا برمیگرده مثلا ترکی یاد میگیره دیگه میبره. دیگه نمیتونه انگلیسی رو به ترکی ترجمه بکنه نسل سوم، چون دیگه از ترکی بریده شده، انگلیسی شده مثلا زبانش. متوجه میشید چی میخوام بگم؟ برای همین زبان کلمات و اسم و لغات نیست آقا جان. زبان یه چیزیه که قابل ترجمه به دقت 100% به زبانهای دیگر نیست. یک جهانبینیه، یک روش اندیشیدن برای حل مشکلاته که در طول تاریخ به این شکل در اومده. اینجوری نیست یه شبه به وجود بیاد. اسپرانتو رو یک شبه به وجود آوردن ولی رفت، از بین رفت، با اینکه این همه هم دنیا روش چیز گذاشت. به هر حال از اینا که بذاریم، دوباره آقا این مثل اینکه خط عوض شد، قلم هم عوض شد. مثل اینکه نگاه کنید این آدم فصل سیوم و چهارم و اینو فصل چهارم فصل پنجم می نوشت، حالا یهو اومد قلم فکر میکنم عوض شد. نگاه میکنم ببینم قلم عوض شد. بله قلم عوض شد. قلم از اینجا عوض میشه، قلم از اینجا عوض میشه، احتمالاً از اینجا قلم عوض میشه. نگاه بکنید از اینجا به نظر من قلم عوض میشه. نویسنده اینجا تا اینجا میاد به اللهم ارحم، از اینجا شایدم دقیقاً از اینجا مشنات adlu kitapta مشکلات یا مشنات adlu kitapta bu اسلوب از اینجا به بعد شروع میکنه به دوباره فارسی نویسی.
یعنی نه ساغ جامع الفتوح و گنیه آدلو کتاب ده جامع الفتوده و گنیه آدلو کتاب ده با این کتابی که دو کتابی که به این نام هستند یا یک کتابی که به این دو نام به این دو کلمه گفته میشه. دوباره اینجا میاد و از چیز شروع میکنه، اعداد ترکی شروع میکنه. مثلا میگه فصل فی مفسدات، چه چیزایی فاسد میکنه. مثلا اینجا اونینجی، dördüncü، üçüncü، dördüncü. حالا بالا مثلا یه جایی حتما birinci ikinci رو گفته بوده که من ندیدم، تلاش کردم ببینم اما ندیدم. یه جایی این بالا باید این birinci ikinci رو گفته باشه، احتمالاً به قرمز ننوشته، چون من دارم نگاه میکنم که به قرمز بشه پیدا کرد. حالا این نویسنده که عوض شده، نویسنده ترک اومده دیگه، اون فارسی ها رو دیگه نمی نویسه. مثلا 3. 4. 9. 10. من همینا رو الان مثلا حالا دوباره از اینجا این نویسنده جدیدی که میاد با این دوتا ستای قبلی متفاوته. حالا نه تنها با قرمز مشخص میکنه، بلکه زیر یا بالای کلمات میاد خط میکشه دیگه، با قرمز ننوشته. نگاه کنید، اون اینجی، اون ایکینجی، میخوام مثلا اینجا اون ایکینجی بالاش یه خط قرمز کشیده، یعنی چی؟ اون üçüncü بالاش خط کشیده، اون beşinci بالاش اون altıncı، اینجا اون dördüncü. دوباره زیر بالای هر کلمه‌ای که چیز قرمز دیگه ننوشته، خط قرمز کشیده. این هم یک نگاه بکنید، وقتی یه نفر تغییر میکنه یه چیزهایی تغییر میکنه. تو اون رسم الخطی که قرار بود قرمز بنویسن، این آدم نمی‌نویسه. تو اون رسم الخطی که قرار بود همه ترکی بنویسن، اون آدم اومده بود فارسی نوشته بود. البته ما اخیراً از طریق ویدیوهایی که دیدیم متوجه شدیم که اعداد شمارشی در زبان فارسی هندیه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 تا هر کجا که بخواید هندیه. و جالبه بعضی از فیلم ها رو من الان اگه بعضن فیلم های کوتاهی رو که در اینستاگرام اینو میبینم که 36 هنوز داره این شمارش ها رو میره بالا، یه چیزایی رو داره. ببینید این مشخصات دیگه، 57. 59. یعنی یه چیزهایی رو داره، مشخصات یه چیزی رو داره هی تعریف میکنه، بیان میکنه. 60 اینجی، 66. 67. اینجا 5. دوباره یه بحث جدیدی شروع شد و 109. اینجا 109. 110. 112. حالا میخوام ببینم که 114. 115. این هنوز ادامه داره. من فکر کردم هنوز ادامه داره دیگه. اینجا 128. اینجا دیگه 128. اینجا که رو میبینید مثلا 120. ما مثلا تو اردبیل ایگیرمی میگیم، ایگیرمی، اما اینجا مثلا نوشته 120. 8. ای نداره، 120. 128. به نظر من هم جالبش اینجاست، اون لهجه هست. این ممکنه که اون زمان زبان ادبی و استاندارد بوده. حالا کتاب خیلی جالبه، حقوق المسجد. آقا مسجد چه حقوقی داره؟ شرعت الاسلام کتور. حالا اینه دیگه، یواش یواش من برم آخرا. هی این کتاب امروز بیشتر از دیروز در این کتاب توقف کردم. واو، این دوباره چیز عوض شد، دستخط عوض شد دوستان.
دستخط داره عوض میشه و بهتر داره میشه. این یک دستخط جدیده. بذارید ببینم حالا تو این قرمزا میتونم یه کلمات پیدا بکنم که نکنه اینم فارسی نوشته باشه. فالله بیت جامع الفتواده، جامع الفتواده، صلات الربح، صلات نمیدونم این چیه، صلات الرغ، صلات الرغ، نمیدونم یک نوع نماز احتمالاً دیگه. اینجا از صلات استفاده کرده. حالا اینو چرا گفتم؟ ببینید اون قبلیه نماز نوشته بود، اون یا آدمی بوده که فارس بوده میخواسته این زرتشتی و مجوسی زرتشتی نه مجوسی رو وارد اسلام بکنه، ولی این آدم اومده گفته خب سلاس استسقا فکر کنم صلاتیه که برای بارون آمدن، بارون بباره در خشکسالی به جا میارن. صلات الاستخار، مثلا چجوری استخاره بکنن، صلات داره. صلات الوضوء، حتی نگاه کن اونجا آب دست نوشته بود یارو، اینجا این وضو میگه. فرق البته دوباره این میگه آب دست، اینجا آب دست رو آورده دوباره، یعنی صلات الوضو رو نوشته اما یعنی آب دست. حالا اینو دیگه اینجا من یه چیز دیدم ایکنجی، فکر کردم اکنجی دیدم که بعد نه ایکنجی. صلات لیل اید، در مورد صلات شب اید. اید هم در اسلام، نوروز اسم اید اسلامی نیست، مسلمان ها چند تا عید دارن، یکی عید اضحی هستش، یکی هم عید رمضان هستش، آخر رمضان. البته رمضان های ملی اسلامی هستش، مثلا پیروزی در جنگ ها یه حضرت رسول یا خلفای اسلامی هم جزء اعیاد تاریخی حساب میشه، ولی اعیاد شرعی اسلامی نیست. دوباره دست و خط تغییر کرد. حالا دیگه من با اجازهتون این 684 صفحه رو نگاه نکنم، برم آخر. ببینید من از آخر دارم میام، یه چند اینجا خط عوض شد، خیلی زیباتره این خط، به نظر من خیلی زیباتره. البته میبینید که آب اومده، یه مقدار رنگ ها رو هم در بالای کتاب هم در زیر کتاب نابود کرده، خراب کرده رنگ ها رو. انا انزلناه فی لیلة القدر، یعنی قرآن اندلون لوح محفوظدن دنیا کوننه قدر دوننده. حالا در مورد این آیه که انا انزلناه فی لیلة القدر داره یه توضیح میده به زبان ترکی که این قرآن کجا بوده که انزلنا شده در شب قدر به انسان ها. البته اینجا دیگه پایان کتاب هست، یعنی اون گفتیم اولش که یه فصل پایانی هست، اونجاست هستش. ولی حالا اینجا رو چرا آوردم اینجا رو؟ برای اینکه من اینو دیروز خوندم. این آدم اومده بسم الله الرحمن الرحیم این کتاب رو فکر کنم اینجا تموم کرده، یه جایی این طرفا این کتاب رو تموم کرده. بذارید ببینم میتونم پیدا بکنم این کتاب رو، یه جایی این کتاب رو تموم کرده، اگه بتونم پیدا بکنم. شایدم رد کردم. یه جایی این کتاب رو تموم کرده و میرسه به این که فکر کنم همون جایی بود که دیگه کتاب ها رو معرفی کرده دیگه، بعدش که تموم میکنه، بعد از اون مرحله تموم میکنه. از اینجا میرسه به این که اینجا دیگه کتاب رو تموم میکنه و میرسه به تمت کتاب، خاتمه فصل، خاتمه کتاب. اینجا بسم الله الرحمن الرحیم چرا میگه که فلا هر گرداش برادر، گرداش مصنف نقل ادور که
kitoblarda اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. حالا اینجا müsenniflerden dahi müşerref felah her kardeş müsennif nakl ettik ki kitaplarda اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. این کتاب از این کتاب ها میگه که اون برادرانی که این کتاب رو نوشتن اونها از این کتابای زیر نوشتن: بسم الله الرحمن الرحیم، عقیدت و نجاح، صلات مسعودی، سروق برداوی یا برداوی میشه، عوارف، جامع الکبیر، مصطف محید، خلاصه فقه، کشف الاسرار، نجاح، سرخسی، تمهیدات ابی بکر، ذخیره فقه، فتوای ظهیریه، شرح امالی، عمده اسم یک کتابه، تفسیر عتابی، کنز باز اسمی. اینا هر کدوم اینها که بین نقطه ها دایره های تو خالی کوچک قرمز قرار گرفته اسم یک کتابه و حالا این اسم کتاب رو اینجا تا میشمره و بعد صفحه بعد هم تا اینجا میشمره و میگه که شمس المعارف bu cahane 144 pare müteber kitaplardan enva dürlü ibaretleri cem eyleyip bu kitabe yazdık. میگه که از 144 کتاب پاره های معتبره را که در بودند، درلی عبارتداری، عبارت های در و مرواریدی رو جمع کرده در این کتاب یازدوخ، در این کتاب نوشتیم. و حالا میاد اینجا تمت دیگه، تمت اینجا گذاشته و از اینجا به بعد دیگه کتاب اون فصل آخر کتاب رو برای شما باز به زبان ترکی توضیحاتی رو در مورد بعضی آیات و قرآن اینا من نخوندم، کاملا نمیدونم چی هست. امیدوارم که اینو بخونیم دوستان و از این کتاب لذت ببریم و همچنین ترکی رو، استاندارد ترکی رو یاد بگیریم. بذارید ببینم این آخر اینجا یه چیزی در مورد نویسنده میگه: akşamdan ta adine ölünce ol iş üzerine olur. Esselamu aleyküm ya muassis dizler, ya munis dizler, temmetil avatraq be unillahil melikil vehhab. Men بی عبد الضعیف من ید العبد یا العبد الضعیف المذنب المحتاج الى رحمت ربه خلیل ابن علی. آها، اونجا که این دوستمون گفته حاج خلیل، این نویسنده چی هست؟ همونه، بله، المحتاج الى رحمت ربه خلیل ابن علی الحاجی اغلو، بازاری، محله غازی بابا فی شهر ذوالقعده شریفه فی الاوائل سنه 300 و الف در شهر ربیع ذوالقعده، در ماه ذوالقعده شریف، فی الاوائل سنه، در اوایل سال 300 و الف و هزار، یعنی 1300 300 و الف. غفر الله له. حالا من این دیگه اعداد عربی رو خوب نمیدونم، اینو خوب اینجا بگم براتون، ولی این دوستمون اینجا گفته که 1103 بالا نوشته. این کتاب پس آقا حداقل این فصل آخر یا کل کتاب به قلم خلیل ابن علی حاجی اغلو
خلیل اسمشه، اسم پدرش علیه که میگه حاج اغلو دا، علی حاج اغلو، که اینم بازاری محله قاضی بابا، یازاره محله قاضی بابا آدرس داره میده که برای من نامه بنویسید، رحمت بفرستید. غفر الله له ولوالديه ولاستاذه وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين والحمد لله رب العالمین. آقا اینجا پس مشخص شد که این نویسنده شریف، این آقای، این جناب استاد آذرباش، متن کتاب رو یه مقداری خونده اینور اونور و این رو در آورده. احسن به شما جنابه، من این شبهه من از بین رفت. متشکرم دوستان، برای شما روز خوبی رو آرزو میکنم. امیدوارم که الهیش امیدوارم که روز خوبی داشته باشید. برای من این کتاب خیلی جالبیه. به نظر من میشه روی این کتاب حساب کرد و از زبان ترکی رو ازش یاد گرفت. میشه زبان استاندارد ترکی قدیمی رو یاد گرفت. خیلی جالبه به نظر من، علاوه بر مسائلی که درونش هست قطعا برای یک انسان مسلمان مهمه و برای نگرش علمی، که وقتی آدمی میخواد یک کتاب بنویسه میره 144 کتاب رو نگاه میکنه و از اونجا مطالب رو در رابطه با اون بحثایی که میخواد صحبت بکنه موافق و مخالف خودش رو جمع آوری میکنه، اونجا میاره میگه که اینه و نظر خودش هم بعدش میگه. یک روش علمیه و این روش علمی متاسفانه در ایران از بین ما رفته، در جهان اسلام هم از بین ما رفته. ما مثلا میخوایم یک کار تحقیقی بکنیم در مورد یک چیزی، میریم مثلا در مورد اسلام، من یادمه ما بچه که بودیم مثلا فکر میکردیم که باید اسلام رو خودمون تحقیق بکنیم، میرفتیم کتاب چند تا ملای شیعه بی سواد رو میخوندیم و میومدیم من کار تحقیقی انجام دادم، بله. بعد حالا یه مقدارم بیشتر میرفتیم من انجیل رو هم خوندم، تورات رو خوندم، حالا بیا بگی تو چی خوندی، کجا خوندی، با چه زبانی خوندی، با کدوم ترجمه خوندی، اون ترجمه رو که کسی کرده، با کدوم اغراض و فلان این کارو کرده، زبان رو که نمیدونی چطوری میتونی به ترجمه اعتماد بکنی. خب به هر حال بسیار بسیار متشکرم. امیدوارم روز خوبی داشته باشید. سفارش میکنم این کتاب رو بخونید. روزتون بخیر.